که شهادتنامه‌تون the voice is coming through the translation is coming through the speaker. Can you confirm that the statement you have given to this tribunal is true? You have lost 4 brothers, Ms. Jahan, in a very short period of time. Can you, one by one, explain how your brothers were arrested and how were they executed? اول از همه میخوام عکس برادرت رو بگم که اعدام شده دستان 61 اعدام شد. اون در به محل کارش رفته بود که تصویر حساب بکنه و همون زمین که رفته بود توی محل کارش رئیس برادر من توی رادیو تلویزیون جامعه جمع کار میکرد و جز روزنامه دانشجویان مسلمان جز یکی از کسایی بود که روزنامه دانشجویان مسلمان تو رادیو جامعه جمع منتشر میکرد بخاطر که برادر من دانشجوی معماری دانشگاه پلی‌تکنیک بود. رفتم تصویر حساب کنیم توی پله‌ها رئیس زنگ میزنه به سپاه بلافاصله میان توی پله‌های رادیو میگیرنش. تمام همکاراش جمع میشن که مثلا چیز بکنن جلوگیری کنن از بردنش. همون موقع دوست از این پاسداران مواد مخدر میزن توی جیبش میگن ما این چیز داره مواد مخدر داره ما میخوایم این فقط بازجوییش کنیم که اینا چیه. همون که بردنش دیگه بعد از 4 ماه اعدامش میکنیم. This is Qaboos, your brother? Qaboos. Can you also tell us about Behnam, your other brother? برادرم بهنام در سال 62 اعدام شد. اونم توی یکی از رفقاش توی زندان در حدود 2-3 روز مورد شکنجه قرار گرفته بود. بعد برادرم فکر نمی‌کرد برای اون دوستش رفیقش تو زندان تحمل شکنجه رو کرده بود. قرارشون هم این بود که برادرم باید خونه رو تخلیه می‌کرد. ولی برادرم فکر می‌کرد که برادرم کشته شده دیگه جاش نمیدونم. هم صورت تو خونه خودش موند. اون که تو خونه خودش موند پاسداران بعد از 2 روز اومدن دنبالش. اونجا هم همسرش بود هم بچه اون موقع دخترش 8 ماهش بود با 2 تا دیگه از رفقاش. همونجا هم تو اون خونه گرفتن همشون بردن کمیته مشترک. بعد دخترش 8 ماهش بود. بعد قبل از اینکه ببرنش پاسدار ایستاده بودن که بگن که آدرس خونه‌تون کجایه که ما بچه رو نمیخوایم با خودمون ببریم. زنگ زدن اطلاع دارم به خانواده ما که مادرم بلافاصله بچه ها ازشون گرفت و دیگه بردنش کمیته مشترک با همسرشون دیگه رفقاش. اونم دیگه بعد از مدت کوتاهی اعدام شد سال 62. You also tell the commission about your other brother, Bijan. خیلی سخته. بیژن تو خیابون بود مطلع شده بود یه اتفاق تو خیابون افتاده یه درگیری رفته ببینه که چیه. خیلی کنجکاو بود، خیلی پسر کنجکاو و حساسی بود. بعد همون موقع پاسدارا میگیرنش به عنوان مشکوک، هیچی هم ازش نداشتن، یعنی هیچ چیزی به عنوان مشکوک میبرنش. بعد بیژن یه مقدار لکنت زبون داشت، کاملا نمیتونست حرف بزنه، یعنی هر کلمه که میگفت یه جمله که میگفت خیلی طول میکشید. میبرنش اونجا میگه من هیچ کارم من فقط اومده بودم اونجا ببینم. 1 ساعت تو انفرادی بود بیژن که میخواستن ازش حرف بکشن که بگن تو چیز سازمانی داری. بیژن انکار میکرد که بعد اون میخواست آزاد بشه
آوردنش تو حسینی ارشاد، نشونش دادن که بقیه زندانیا که آیا مثلا اونو میشناسن که بر حسب اتفاق یه زندانی تواب شده بود که میگه که من با بیژن یه چیز داشتم، یه فعالیتی داشتم، با مجاهدین بودیم. بیژن هم اعدام شد. بعد فاصله بیژن و بینام فقط یک هفته بود. یادم موقع که این تمام خونه ما پر آدم بود به خاطر هفته بینام. بعد اطلاع دارم که بیژن هم اعدام شده، یعنی هنوز هفته این تمام نشده بود، این یکی هم اعدام کرد. یعنی هفته ما بین دو تا فقط یک هفته بود. من بیژن و بینام توی بهشت‌زرا خاکش کردم، ولی مادرم جسدش که نتونست بگیره، ولی محل جسد رو گفته بودم. الانم محل جسدشون همه چیزش هم توی ایرج مصداقی توی سایتش هم حتی زده که محل دفنشون کجاه. بعد بینام تو خاوران خاکش کردم که من یادم مادرم رفتم تو خاوران، دست بینام بیرون بود، یعنی عمیق هم نبود، طوری بود که پوستش اومده بیرون. مادرم فکر کرد اون دستکش دستشه، بعدش رو بردارم بود آخه بینام توی گرما چه دستکش دستشه، پوستش اومده بود بیرون. این از بینام آخرین مردم هم How old was Bijan when he was executed? بیژن 18 سالش بود. بعد یک سال توی انفرادی بود، مستفر پیدا شد. من نمیتونم این بعضی ها میگن ولی من خیلی سخته. من هر شب میخوام بخوابم تو فکر برادرم هستم. هر شب من که 20 سال دارم توی اروپا زندگی میکنم، هنوز تو فکرشون هستم. یادم موقعی که میرفتم دانشکده، وقتی استادمون صحبت میکرد روانشناسی میخوندم، این ساعت میرفتم تو یه عالم دیگه، تو عالم بچه هم میرفتم که چرا چطوری کاری میکرده میدم. Can you also tell us about Manuche? منوچه برادرم حکمش تمام شده بود، 8 سال زندان بود. در سال 67 اعدامش کردم. تو اعدام دست جمعی ها. منوچه هم همینطور. منوچه موقعی که اون زمان سیل اومده بود توی مناطق جنوبی ایران، منوچه با آن مجاهدین میرفت کمک به سیلزده ها میکرد تو مناطق عرب نشین، آدم های خیلی فقیر بودن. اونجا یه مقدار با اون پاسدارای اونجا چیز میشه، خود درگیری میشه. بعد از اینکه جنگ چیز میشه ما مجبور شدیم از آبادان بیایم شیراز. منوچه سوار اتوبوس بوده، میخواسته بره بندر عباس به دیدن پدرم اونجا بوده، ولی که پاسداری که منوچه تو آبادان میشناخت منوچه میبینه تو اتوبوس، منوچه میکشه بیرون دیگه همون شد. منوچه میبرن زندان عادل‌آباد به عنوان فقط آن مجاهدین. منوچه فقط آن مجاهدین داشت که به سیلزده‌ها کمک میکرد. بودنش تو زندان عادل‌آباد وحشتناک‌ترین زندان بود. بعد به خاطر که مادرم 3 تا بچه‌ش توی تهران بود، منوچه رو منتقل میکنن تهران. 8 سال بهش دادن، بعد از 8 سال دیگه اعدامش کردن. بعد مادرم میگفت موقعی که رفته بود، چون هر موقعی که میرم لباسای بچه‌ها رو میدادن، به این آخری گفته بود لباسای اینم بگین، گفته بود بعد بنویسه فوت کرده. مادرم گفت هرگز نمی‌نویسم. پسر من فوت نکرد، پسر من سالم بود، در 28 سالگی اعدامش کردن. I hate to ask you questions because it's clearly very painful for you. And there are some discrepancies in the dates in the statement.
from what you've just told us, and I wonder if not now, but perhaps later, you could just check what has been written and perhaps correct some of the dates, just to make sure that we have a good reliable. این که گفتیم به خاطر که موقعی که بچه‌های ما رو گرفتن من سنم کم بود، من که ملاقات نمی‌رفتم، نمیتونستم بریم. تنها کسایی که تاریخ رو می‌دونستم فقط مادرم بود و خواهر بزرگم بود که اون میتونست بره ملاقات و زنداداشم بود که آخرین بار شوهرش دیدید با حضور ملاقاتی که من با بابکم صحبت کردم، گفتم این تاریخ همه تو ذهن اینا به چیزایی که از برادر دیگه هم پرسیده بودم نوشتم، ولی تو دادگاه دومی چیز تاریخ خیلی دقیقش رو حتما می‌نویسم چون میخوام این کارو بکنم اگر با هم مقایسه کنم حتما. Obviously there's 4 people of the same family that were executed. Do you believe the government, the authorities, had decided to do something concerning your family? Is it something that had to do with the history of your family, of its beliefs? And maybe another question that you obviously you have and continue to suffer from what happened to your brothers. Could you tell us about the suffering of your other sister and of your parents, your mother and father? من مادرم تعریف کردم موقعی که میخواست رفته بود پیش لاجوردی، اون موقعی که بیژن رو اعدام کردن با لاجوردی چیز حضوری داشت تو زندان. بهش گفت آخه چرا بچه من کاری نکرده بود؟ و مادرم گفت هر بچه که تو بزرگ کردی اون شیری که اون بچه ها دادی حرومشون باشه، حالت توهین‌آمیز. و مادرم میگفت که تو بچه ها رو درست تربیت نکردی و بچه ها روی موزه هستن. بخصوص برادرم کاووس، موقعی که مادرم میگفت رفته بودم ملاقاتش، کاووس نمیتونست از هم آبه، اینقدر شکنجه‌اش کرده بودن. بعد مادرم میگفت چرا این کار چی بلایی به سر خود در آوردی؟ تنها چیزی که کاووس به مادرم گفت تو باید خوشحال باشی من تنهایی میرم. اگه من میخواستم دیدی شکنجه 6-7 نفر رو بیارم 6-7 نفر مثل تو داغ در میکردم. این تنها چیزی بود. من فکر میکنم به خاطر اینکه برادر این من تو زندان مقاومت کرد. فکرش کنیم پسر 18 ساله قدی داشت نزدیک 1.85-90، قیافه زیبا، 1 سال توی انفرادی تحمل کنه بگه من به هیچ سازمانی چیز ندارم، انکار بکنه 1 سال تو انفرادی. سخت باید خود برحال وقتی توی خانواده 2 نفر 3 نفر رو اعدام میکنن در از 1 هفته 2 تا آدم رو اعدام میکنن توی خانواده خوب برحال تو چیز میشه دیگه یه حالت خطری از برای جمهوری اسلامی. من حتی برادر دیگر هم زندان بود دستان 67 ولی اون آزاد شد. 8 سال زندان بود. منوچهر اعدام شد ولی حمید آزاد شد. حمید 8 سال زندان بود. الان حمید بیرونه ولی اصلا عادی نیست بخاطر که توی زندان 4 برادرش شدید. الان بیرونه ولی رویش داغونه. اصلا من بارها تلفنی باهاش صحبت میکنم بهش میگم بیا اینجا دیدن ما فلان، میگه نه حوصله ندارم. یعنی واقعا شکسته شده. یعنی تو اون زندان 4 برادرش از دست بده 8 سال هم زندان باشه خیلی سخته.
سیتواشونی که من دارم اونا هم دارن، ولی فرقش اینه که خانواده من بقیه اونجا هستن با هم دیگه رابطه دارن، ولی من خانواده نزدیکی اینجا ندارم که بخوام میشونیم با هم دیگه صحبت کنیم، گذشته ها رو بگیم. اگه صحبت بکنیم گذشته ها بگیم خیلی آدم تسکین پیدا میکنه، ولی خب آقا سخته دیگه، خیلی سخته. بابا شده به خودم گفتم خودش میرفتم، خیلی ناعادلانه بوده. مادر من نزدیک 4-5 ماه دست به پا شکست تو این برفای اوین، دست به پا شکست. تنها کسی هم که میتونست ملاقاتی بره اون بود. بچه ها تو زمین هم میشه گفتم، برادرم میشه گفتم نه نمیخواد بیاری، به ما که اجازه نمیدادن که بریم ملاقات. من با مادرم که میتونم برم. 2 هفته که نمیرفت کلافه میشد مادرم. مادرم هم آخرم یه روزش توی بیزر بود، یه روزش توی خاورها بود. آخرین باری هم که مادرم فوت کرد، یعنی تصادف کرد، داشت از قبرستون میومد، پاهاش گیر کرد توی اتوبوس، افتاد، یه ماشین دیگه بهش زد، همونجا مادرم خونزی داخلی کم بود، یعنی از سر قبر بچه هاش میومد. فکر کنم تاریک بود، دلیله بود. ولی مادرم خیلی زبچش. بعدش هم بارها خودش میگفت که مادر یه آدم مذهبی بود، مثل تا برادرم مجاهد بودن، یه برادرم چپ بود. مادرم همیشه به خودش میگفت، به خودش فحش میداد، میگفت چرا اون زمانی سال 58 من گفتم آری به جمهوری اسلامی، چون انتخابات بود و میگفت یا آری یا نه جمهوری اسلامی. میگفت اگه میدونستم جمهوری اسلامی این پداها از در میره 4 تا بچه رو میگیره اصلا، چون یادم مذهبی بود، نه مذهبی خیلی چیز، آدمی بود، مسلمان بود. این آدم خیلی زد چشید و یکی از آرزوهاش هم این بود، میگفت چون قتل 67 ما یادمونه موقعی که توی خونه ما نزدیکای وصال شیرازی بود، نزدیک دانشگاه تهران بود، همون موقع صدای نماز جمعه میشنیدیم که میگفتم مرافق زندانی اعدام باید کرد. و همون موقع مادرم لرزه تو تنش افتاد، نکنه الان 2 تا بچه‌های دیگه هم اعدام کنن که همه من چه بود. چون تو نماز جمعه میگفتن خمینی دستور داده بود که همه منافقین چیز بکنن و همینطور هم شد. یکیش اعدام کردن، یکیش آزاد کردن. دردناک بود. منچو آزاد میشه، منچو 8 سالش تمام شده بود. منچو فقط بخاطر یه آرم مجاهدین توی مناطق فقیر عرب نشون کمک میکرد به سیزده ها، فقط همین بود. Thank you. I understand it's very difficult for you to appeal to your memory. However, is it possible for you to give names about the people, the Iranian agents, which were mostly involved in these treatments and in these executions? Is it possible for you to give names to the commission? من که خودم چیز نبودم، من که خودم توی ملاقاتشون میتونستم برم، من زندانی بودم که میتونستم ببینم، ولی مادرم همیشه اسم لاجوردی میبود. لاجوردی بود که همیشه دوست با لاجوردی چیز کرده بود که لاجوردی همش بهش توهین میکرد که حتی یک شب هم همونجا نگرش داشتن بخاطر که به لاجوردی جواب داده بود که برگشت بود من افتخار میکنم چه بچه‌هایی دارم که بچه‌ها هیچ موقع کسی رو نمیدونن. مادرم همیشه لاجوردی میگفت. خودم توی گفتم من دو تا برادرم که اعدام شدن، کاووس و بهنام، مدتشون کوتاه بود. دوتاشون زیر بدترین شکنجه‌ها بهشون کرده بودن.
want to say, like you, at the end of every testimony, you say, may he remember. May they be remembered. که خواستای مادرم این بود میگفت هر وقت من بودم حتما جواب من بچه ها رو بگیرید. من بهش قول دادم که همیشه زنده خواهم بود تا اونجایی که میتونم و دادخواهی بچه ها رو میکنم. به مادرم قول دادم و به خاطر خیلی خوشحالم از اینکه همچین دادگاهی تشکیل شد که دادخواهی ما صدای دادخواهی ما رو برسون که این جنایت جمهوری اسلامی چه جنایتی کرد. از اون موقع میگم برادران رفتم ولی اصلش توی ما هست. خودم نمیدم از اون موقع مراسم زندانی سیاسی هست شرکت نمی‌کنم. خاطر این شکلی هستم ولی این دادگاه گفتم باید شرکت کنم. وقتی کسی میپرسه که چند تا برادر اعدام شده میگم 4 تا، اصلا ناخودآگاه اشکام میاد. نمیتونم جلوشو بگیرم. خیلی ها گفتم نمیتونم، هر کاری میکنم نمیتونم. یعنی علاقه شدیدی به برادرم داشتم، یعنی واقعا انسان‌های خوبی بودن. آزادشون به هیچی نرسید بود. Other comments? One more question. Can you confirm that whether any of your brothers had a lawyer or were there any legal representation on behalf of your family in respect of any of that? اصلا میگم آخرین برنامه که اعدام کردم آدم رفت گفت حداقل لباسشو بدین، یه چیزایی بدین. گفتم باید بگی که فوت کرد اینجا. آدم گفت هرگز نمیده. هیچ کدوم از برادر من وکیل نداشت. من برادر اولی زیر شکنجه داغونش کرده بودم زیر شکنجه که مادرم میگه وقتی دیدمش اصلا شوک بهم دست داد. هیچ کدومشو نداشتم. وقتی که پسر 18 ساله بذاریش توی سلول انفرادی 1 سال بعدش بهش توی حسینی ارشاد یه کسی همونطوری داره من اینو میشناختم بعد وصیت‌نامه برادرم هست پیشم. اینقدر این وصیت‌نامه بچگونه که نهایت یعنی وقتی وصیت‌نامه‌ش رو می‌خونی اصلا فکر نمی‌کرده اعدام بشه. یعنی اینقدر بچگونه نوشته بود، خیلی بچگونه نوشته بود، بچه بود. هیچ کدوم من که نداشتم. Any comments? Questions? All right, thank you very much.